ائمه علیهم السلام هر چی که بشر به آن احتیاج داره اون را میدانند. احوال آسمان ها را میدانند، احوال زمین را میدانند، آنچه که در گذشته اتفاق افتاده میدانند، آنچه که در آینده اتفاق خواهد افتاد آن را میدانند. خب اما بعضی چیزاست که شاید خداوند متعال به اونها نگفته باشه که اونها من قبلا صحبت کردم. اون چیزایی هست که اونها مخصوص پروردگار عالم. این علوم را که مثلا ملائکه با میاد خبر میدهند، شب قدر میاد به ائمه طاهرین علیهم السلام خبر میده، این را علم غیب با آن نمیگویند. این علم غیب نیست. خب و هیچ حدیثی وجود نداره، هیچ آیه قرآنی ندارد که اونها گفته باشن ما علم غیب داریم. عالم الغیب فلا یظهر علی غیبه احدا الا من ارتضى من رسول. حتی در اینجا هم نیامده که پیغمبر صلی الله علیه و سلم علمش علم غیبه، گفته او را بر غیبش خداوند متعال مشرف گردانیده. اما این که این علم که الان بر غیب مشرف شده، بر امور پیچیده، این علم او را اسمش علم غیبه. در این علم نه، این اسمش علم غیب